سلام دوستان، امروز 1/4/1403 یعنی تولد واقعی من. تولدم تو شناسنامه 1/3/73 ولی تولد واقعی 1/4/1402 بود که از همین نقطه‌ای که الان دارم ویدیو میگیرم شروع شد، داستان زندگی من شروع شد. دیگه اومدم راهی کوه شدم پارسال همین موقع و استارت توسعه فردی رو زدم و خودم رو سعی کردم بیشتر دوست داشته باشم، رو خودم بیشتر تمرکز کنم و بیشتر از هر کسی و هر چیزی به خودم برسم. موفق شدم و اینکه الان 1 سال گذشت، 1 سال تنهایی، فقط خدا با هم بود. هیچ شخص فیزیکی نبود که کمکم کنه توی هیچ کدوم از کارام و همراهیم کنه، اصلا همچین چیزی نبود. به جرئت میتونم بگم فقط خدا کمکم کرد، همراهیم کرد و 1 سال گذشت. گفتن این حرف که 1 سال گذشته خیلی راحته توی این ویدیو. همه کارامو خودم انجام میدادم، همه کارامو خودم میکردم و خدا راهو برام بازتر میکرد، راهو برام روشن‌تر میکرد، هر روز بیشتر کمکم میکرد. الان کلی تجربه هم بیشتر شده، کلی تغییر کردم و کلی حالم بهتره، با یه اعتماد به نفس دیگه و با کلی تغییر باحال دیگه که انقدر زیاده نمیتونم الان دونه دونش رو بگم. دور و بریام خوب کردن، گفتن که بابا چیکار کردی و این صحبت ها و اونا هم نمیتونن بفهمن که من چیکار کردم، چقدر سختی کشیدم، چقدر با خودم خندیدم، با خودم اشک ریختم، غصه خوردم و شاد بودم و هر چی بود خودم بودم و خودم. 1 سال گذشت و شکر خدا حالم خیلی بهتره، مخصوصا اعتماد به نفسم که اصلا خوب نبود. اعتماد به نفسم خیلی خوب شده، حالم خیلی بهتر شده، خیلی آرومتر شدم و متعادلتر شدم نسبت به قبل. حالا از اینجا به بعدش یه استارت دیگه به امید خدا، یه سری حرکت جدید خفن‌تر و بهتر میخوام بزنم برای خودم و فقط هم توکلم به خدا، از هیچکس توقع ندارم. تا اینجا چون از هیچکس توقع نداشتم و توکلم به خدا بوده موفق شدم. تونستم که این مسیر پرفراز و نشیب رو طی کنم. مطمئنم که خیلی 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 از این موفق‌تر میشم، خفن‌تر میشم و بهتر میشم. قراره سوپر استار خودم بشم، میخوام بهتره کنم از اینجا به بعد و میخوام بهتره کنم. قراره که
یه تغییرات خیلی بهتر داشته باشم برای خودم، برنامه‌ریزی خفن، یه استارت قوی تر از قبل و بی توکل بر خدا. کاری بهش ندارم، چیکار میکنه چیکار نمیکنه به من ربطی نداره، ولی از اینجا به بعد قضیه جذابتر میشه، بالتر میشه، چون قراره دیگه دوستانی داشته باشم، همراهی کنن، بهتر باشه حالمون، وضعیتمون، شرایطمون و خیلی بهتر باشه دیگه، چون از اون حاله در اومدیم شکر خدا، میخواد بهتر باشه دیگه، حالا خفن‌تر باشه، قوی‌تر باشه، باحال‌تر باشه. اینجاست همون جایی که من پارسال پا گذاشتم توش. مثل رحم مادر میمونه. آسمون رو ببینید امروز چه قشنگه، چه آبی نازیه. دقیقاً همینجا جامعه بودم، نشسته بودم، اونجا هم یه 7-8 نفر داشتن مشروب میخوردن و من استارت اینو زده بودم که مشروبیه. 2 ماه حتی نوشابه هم نخوردم، 2 ماه حتی شکر، هیچ کار مضری انجام ندادم، هیچ کاری که مثلا تا حالا نکرده بودم. مشروب، نوشابه، آدمای چرت و پرت، چیزای مزخرف، هر چیز چرت و پرت و مزخرف بود و تو 2 ماه ریختم دور. 2 ماه اصلا هیچی واسم مهم نبود، فقط خودم هر روز به شکل وحشتناک خودم کار می‌کردم. آره دیگه، فکر کنم اون 2 ماهی که میگم، تیر ماهو که از اولش شروع کردم، آخر تیر ماه رسیدم به پلنگچال و بعد دیگه اومدم کم کم، فکر کنم آخرای مرداد بود یا نمیدونم وسطای مرداد بود، آخر تیر بود، اومدم توی مغازه شروع کردم به خوابیدن و دیگه یه مقدار افسردگی هم گرفتم، منزوی شده بودم و شرایط جالبی نبود زیاد، ولی باید تلاش خودمو میکردم. خلاصه دیگه همین دیگه، نمیدونم چی بگم براتون. همین، تغییر کنید، یه جا نشینید، با نشستن یه جا هیچ چیز عوض نمیشه. بدوید، راه برید، ورزش کنید، هر کاری میدونید بکنید، از چیزای کوچیک شروع کنید. حتما نباید یک کار مثلا خیلی شاخی انجام بدید، نه، بلند شید. من روزای اولم قدم میزدم، راه میرفتم، میدویدم، آب میوه میخوردم، استخر میرفتم، استارتم با این چیزا بود. اون موقع پوتینم رفتم میدون گمرک، پوتینه رو هنو دارم، 300,000 تومان خریدم و الان پوتینم 3 میلیونه. اون موقع یک کوله خریدم 500,000 تومان، الان کولم 1,500. یک کوله 35 لیتری حرفه‌ای
در حال مطالعه 4 تا کتاب فکر کنم 4-5 تا کتابم خوندم تا الان. زبان ثبت نام کردم، خیلی کارو کردم دیگه، هر کاری میتونستم انجام بدم. خدا رو شکر الانم یه ماهی به دوستان کمک کردم که حالشون بهتر شه، خدا کنه حالشون بهتر بشه و خودشون بخوان بلندشن برن حرکت کنن تا موفق بشن. فقط یه جا نشستن و هیچ کاری نکردن هیچ کس به جایی نمیرسه. باید تلاش بکنید، باید سختی بکشید. لباسامو تو گرمابه میشستم، غرورم خورد میشد وقتی از گرمابه میومدم بیرون، ولی الان افتخار میکنم به خودم. توی مغازه خوابیدن خیلی سخته، اون سختی ها رو کشیدم، ولی الان افتخار میکنم به خودم. از صفر شروع کردم، خیلی سخته، ولی الان افتخار میکنم به خودم. هیچی نداشتم، الان خیلی چیزا دارم و خیلی شرایط عجیب و وحشتناکی بود، ازش گذر کردم. در تمام این لحظات خدا رو از یاد نبردم. امام حسین بود که کمکم کرد. تمام امام ها بودن که منو کمک کردن، همراهیم کردن. خدا منو کمکم کرد، همراهیم کرد و از همه‌شون خواسته بودم که کمک کنن منو و این کار رو انجام دادن برای منو نجاتم دادن از یه شرایط بد. من نجات پیدا کردم، من تونستم. افتخار میکنم به خودم، همین که تونستم سالم بشم این بزرگترین افتخار برای خودم و کاری هم ندارم به حرف هیچکس. هر کی میخواد هر چی بگه، هر کی میخواد هر چی نگه، به من ربطی نداره. کار خودتون رو بکنید، زندگی خودتون رو بکنید. هر کی هر کاری کرد به خودش مربوطه، به شما ربطی نداره. دوستتون دارم، امیدوارم که یه روزی این ویدیو، این کلیپ من بتونه معجزه‌ای باشه برای خودم، دیگران، دوستان و هر کسی که راه سلامتی و پاک بودن و عشق رو میخواد در خودش جاری کنه، اتفاق بیفته درونش. این حرفم یه روزنه نوری باشه برای بقیه. در اول خدا رو دوست دارم، خودم رو دوست دارم و شما دوستانم. یه بار دیگه اینجا همینجا دقیقاً 2 تیر روز جمعه بود، 2 تیر 1402 همینجا محو این صدای آب شده بودم. اسپیکرم هم گذاشته بودم بغلم، یه زیراندازم هم آره این چیزا داشتم با خودم، مچکی بود که الان تو مغازه می‌ذارم زیرم، دادم خوشجویی و اینا. همینجور کپ کرده بودم حاجی، کپ کرده بودم. اصلا یه وضعیتی بود. خیلی حال میکردم با اون وضعیت و سختی کشیدم.
این حرفایی که میزنم پدرم در اومد، همینجور الکی نبوده. برید به سمت خودتون، هر چی تو دلتونه، هر چی اون میگه اون درسته، اون اشتباه نمیگه، همون کار رو انجام بدید. دوستتون دارم خیلی زیاد. فعلا.